نوش جان بفرمایید. ممنون. خدا رو شکر شنیدم که امسال کار و کاسبیت رونق زیادی داشته. آره درست است. شکر خدا تمام اجناسم به قیمت خوب فروش رفت. خدا را شکر. خوشحالم این را میشنوم. پس امسال خمس زیادی پرداخت کردی. پناه بر خدا خمسم را. غفار کجایی بیارزه؟ اون اسب منو آماده کن. باید هر چه سریعتر به جایی بروم. اگر با من امری نیست من بروم، شما هم به کارتان برسید. ممنون از پذیراییتان. بفرمایید. خداحافظ. خداحافظ. این خمس زیاد حتما اعتبار مرا پیش امام زیاد می کند. بعید می دانم کسی این مقدار خمس داده باشد. سرورم اسبتان آماده است. چه خبر است؟ مرا ترساندی؟ منو عفو کنید، ببخشید. هی برو، برو کنار. عجله دارم. بفرمایید. امام تشریف دارن؟ آری مهمان دارم. چه خبر است؟ کجا می روی؟ وایسا. سلام بر حجت خدا علی ابن موسی رضا. سلام بر تو ای بنده خداوند. بفرمایید آنجا بنشینید. این پولها را برای امام آوردم. محول. بله مولای من. میخواهم دستهایم را بشویم، کمی آب بیاور. همین الان خدمت میرسم. چطور امام اعتنا نمی کنن؟ بیا محول، بیا آب بریز. جای تعجب دارد. چطور ممکن است؟ و کسی که این چنین است پولهایش را کسی اعتنا نمی کند. من اشتباه کردم مولای من. وای بر من که بر حجت خداوند منت گذاشتم. و کسی که این چنین است پولهایش را کسی اعتنا نمی کند.